ببخشید در این بیابان چیزی نداریم، مسازید شرمسارم ای عزیزان، نمایید نوش جان این شیربانان شیربانان و شیر ای مرد که ما هستیم و از جان شیر ای مرد ز رنج ما در پی چطابیم مکانی ده که یک ساعت بخوابید ای عزیزانم بخوابید، بخوابید در دو مهمانم بخوابید. بس که در صحرا من از بحر شکار روز و شب گشتم، بیفتادم ز کار. تشنم بینم یکی گله زدو در چرا باشد، این دل ناصبور آن گمانم منزل چوپان بود. قلبم از سوز آتش بریان بود، میروم در نزد چوپان با شتاب، بلکه از ایشان بگیرم جرعه آب. میگردد به دور این مقام همچنان صیاد از بحر شکار، سخت در دل میتپد یارب مرا، پستان طفلان زد ای خدا. شبانا بیرون بیا بیرون بیا تو از مقام. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. با مقار من تو را باشد شکار. با مقارت کاری ندارم چوپان، تشنم بر من بده یک جرعه آب. ای به چشم از چه رو داری تو ای مرد استرار، گیر از دستم جوان مرد ظرف آب. چوپان کیستم خوابیدن زیر نمد. اهل خانم هستن بدان از نیک و بد. اهل خانت؟ آری اهل خانه. اهل خانت خود روان بینم که راست است یا دروغ. خود بده شمع کلامم را فرو.
میگوید ما غریبیم. ترسیده از شما کید؟ پس این مغار پنهانید، بشر چنین نبود، بیگمان ز غلمانید. های بدان ای مردم بشکست داریم، دو طفل مسلم بی غم گذاریم، به صحرا نابلد گم کرده رانیم، ز هجران پدر از غم بنالیم. به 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 از بخت نکویم آه آه، دولت آمد پیش رویم آه آه. هر دو را بندم به بند ریسمان، چوپان ما غریبی میبرم نزد عبید بدگمان. چوپان ایا چوپان ما جوان غریبی ایا جوان تو چه کارت بود به این طفلان؟ برو به یک طرف از بهر من فسانه مخوان چوپان. بدان که این دو پسر بدان که این دو پسر هر دو میهمان من باشند. چوپان میهمان شما بودند، میهمان شما بودند، بدان که هر دو به بند گران من باشند. رهان ما که همین از دو چشم گریانند. رهایی از کف خود این دو طفل نتوانم. صبر کن بفرما کیستی، بگو از کیستی بن ما عیانم. عبیدالله والی کوفه، عبیدالله را از چاکران. خدایا خانه صبرم به باد است، همین ظالم غلام بن زیاد است. غلام ابن زیاد بیا از راه رسیده ایم، خسته ای تشنه ای گرسنه ای، بنشین نهاری نوش جان کن. ممنون از مهمان نوازی چوپان. نمکگیر می شود نخور کما فقط. غلام ابن زیاد بیا دستت ببوسم ای برادر، بیا پایت ببوسم ای برادر، بیا دورت بگردم ای برادر. هرچه میخواهی ببر اما مبر این کودکان. چوپان من نخواهم برد غیر از کودکان. بریم یا غلام بریم بزغالیم از بغر تو قربان کنم. میدانم که قربان نمی‌کنی، قربان کن، قربان کن. کی رها از دست خود طفل. غلام ابن زیاد گوسفندانم هزارن، بیا گوسفندانم هزارن، چندی از ایشان مال تو. مردم ای چوپان من از افغان تو. حیله کردی با من، هرچی میگم گوش نمیدونه. نه
حیله کردی با من ای شوم دغام کی گذارم تا بر این طفل غام ای داغ آزادگان در یک کنار تا برارت زین ستم گستر دما غلام ابن زیاد برو به ابن زیاد بگوم شبانها در بیابان چنین فرمودن حساب شهر اندر شهر خوب است حساب این بیابان سنگ و چوب چنان از زنم چوب بر فرق سر که سر تا به پایت نگردد خبر